کیلو گوشت چخ کرده و یه دونه هم پیاز خرد شده. الانم 4 تا سیر دارم، سیر خرد شده. الانم میخوام تقریبا یه قاشق کوچیک فلفل خشن بریزم توش. الان یه قاشق کوچیک هم از این ملح چیزم میریزم، نمکه. و الان میخوام همشو قشنگ قاطی کنم تا وقتی قشنگ بچسبه. الان اگه بخوام اینجوری گرد در بیاری میذاریمش روی این نایلانه. الان میخوام با این کاسه اندازه‌ای که میخوایم، الان این کاسه رو برمیدارم. الان این نایلون که برداشتی، این اندازه هاشو نگاه کنین چه قشنگ. الان اینو از رو نایلانه نگاه کن چه قشنگ در اومد و میذارمش این در و تا اینجوری گرد در بیاد. منم گذاشتمش توی مایتابه تقریبا 3 دقیقه، بعد زیر روش میکنم. من پنیر رو فقط میذارمش تا فقط یه ذره آب بشه. الان من از این سس مخصوص مال همبرگره میریزم رو نونه. اولین کاری که میکنم اینم کاهو میذارم، گوجه، بعدین خود همبرگره، ولی یه ذره میارمش جلو که قشنگ در بیاد. بعدین این البته دلبخایی خیارم میتونین بذارین، خیار شور، ولی من خیار شور ایرانی حتما میذارم، هیچ خیار دیگه عربی اون نذارین چون خیلی بدمزه در میاد. بعدین تخم مرغ، این البته دلبخاییه، یکی دوست داره یکی دوست نداره، ولی من میگم بهتون پیشنهاد میکنم بذارین چون خیلی خوش. این برای جلد بالاش هم این البته دلبخاییه، میتونین کچوب بذارین، میتونین از همون سس مخصوص مال همبرگر بذارین، ولی من میخوام یه خیلی کم کچوب بذارم، خیلی کم. الان این شد آخر همبرگر من، خودم ازش مزه کردم، خیلی عالی شد و پیشنهاد میکنم اینجوری درست کنین و شب روز خوبی داشته باشین و سلامتی دل خوش برای همتون آرزو میکنم. شبتون بخیر. اما آخر همبرگر است تموم شد. من یه ذره مزه کردم، ازش خیلی عالی در اومده که اگه خواستین برین از اول ویدیوها نگاه کنین که ما چیکار کردم.